چطور میتونیم انگیزه‌مون رو در زندگی با استفاده از دوپامین افزایش بدیم؟ و آیا واقعا فلسفه دوپامین افزایش انگیزه است در زندگی یا کاهش اون؟ دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگیه. اینجا قراره کنار هم تلاش کنیم تا داستان زندگیمون رو عوض کنیم. اگه شما هم فکر میکنید که زندگیتون به یه خونه تکونی اساسی نیاز داره، ازتون دعوت میکنم کانال رو ساب کنید و از همراهای همیشگی ما باشید. کلمه دوپامین قطعاً تا حالا به گوش همه ما خورده. یعنی ما به نحوی هر کدوم با معنی این کلمه یا بهتر بگم با چیزی که از اون شنیدیم آشنایی داریم. و فکر میکنیم اکثرا که دوپامین باعث افزایش انگیزه در زندگیمون میشه. یعنی اگر بدن ما دوپامین ترشح کنه باعث بالا بردن انگیزه در ما میشه. چرا؟ چون اولین تعریفی که از دوپامین همیشه شنیدیم اینه که دوپامین هورمون تولید خوشحالیه. یعنی اگر در بدن ما دوپامین ترشح بشه ما احساس خوشحالی رو تجربه میکنیم. اما من اینجا میخوام با قطعیت خلاف این رو به شما ثابت کنم. یعنی بهتون بگم که تصوراتی که تا حالا اکثر ما راجع به ترشح هورمون دوپامین و ارتباطش به خوشحالی میدونستیم خلاف واقعیته. با من همراه باشید. من مطمئنم که آخر این ویدیو دیدتون نسبت به این قضیه دوپامین خیلی تغییر خواهد کرد و مطالب خیلی جالبی رو به دست خواهید آورد. بریم سراغ اصل ماجرا. من مبحث رو این گونه آغاز میکنم که اولین و ساده ترین تعریفی که شاید همه ما راجع به دوپامین شنیده باشیم اینه: دوپامین هورمون تولید خوشحالیه. یعنی فکر میکنیم وقتی که در بدن ما دوپامین ترشح میشه ما احساس خوشحالی رو تجربه میکنیم. در حالی که من امروز با قطعیت میخوام بهتون بگم که خلاف این قضیه واقعیت داره. چرا؟ به خاطر اینکه دوپامین هورمون تولید خوشحالی نیست، هورمون تولید لذته. و لذت و خوشحالی دو تا مبحث کاملا متفاوتی هستند و برخلاف تصور ما یکی نیستن. کلمه هپینس در ماهیت به معنای خوشحالیه و پلژر به معنای لذته. و همونجور که گفتم در ماهیت این دوتا کلمه کاملا با هم متفاوت هستن. لذت یک چیز زودگذره اما خوشحالی پایداره. لذت معمولا مربوط به جسمه، یعنی ما لذت رو جسمی احساس میکنیم اما خوشحالی روحیه. لذت رو اکثر آدما در تنهایی برای خودشون تجربه میکنن اما خوشحالی رو در جمع ما میتونیم معنی کنیم. حتی گاهی پیش میاد که بعضی چیزها مثل مواد مخدر هم باعث ایجاد لذت در ما میشن. اما ما هرگز احساس خوشحالی رو نمیتونیم با مصرف مواد به دست بیاریم. لذت در ماهیت خودش گرفتنیه اما شادی بخشیدنی هستش. و یکی دیگه از مهمترین تفاوتاش این هستش که زیاده روی کردن در لذت در نهایت به اعتیاد ختم میشه. حالا میخواد اعتیاد به مواد باشه یا اعتیاد به یک رفتار خاص. اما ما هرگز اعتیاد به خوشحالی رو نداریم. ما هرگز اعتیاد به شادی نداریم. و مهمترین نکته‌ای که باید بگم اینه که لذت همون دوپامینه اما خوشحالی هورمون سروتونینه. و چیزی که باعث کاهش سروتونین میشه افزایش دوپامینه. یعنی با افزایش دوپامین در زندگی شما به تدریج نارضایتی از زندگی و احساس خوشحالیتون کاهش پیدا میکنه. انگیزتون برای انجام همه کارها در زندگی در ابعاد مختلف کاهش پیدا میکنه بدون اینکه متوجه باشید. جالبه نه؟ من یک مثال ساده براتون بزنم که برای همه قابل فهم باشه. شما یک شخصی هستین که مدت زیادی رژیم لاغری گرفتین، سخت ورزش میکنین، تلاش میکنین و خلاصه خودتون حفظ میکنین تا به اون وزن ایدئالتون برسین. حالا شما یک شب مهمانی دعوت میشین.
میزبان به شما 2 بشقاب تعارف میکنه. یک بشقاب خوشمزه پر از ماکارونی و یک بشقاب سالاد کاهو. فرض کنیم انتخاب اول شما بشقاب ماکارونیه. یعنی با خودتون میگید که خب حالا یه امشب دیگه هی وسوسه میشید و انتخاب میکنید که ماکارونی بخورید. وقتی که شروع میکنید به خوردن ماکارونیه، بعد از اون همه سختی و گرسنگی که کشیدین، هورمون دوپامین به شدت در شما شروع میکنه به افزایش. یعنی لذت در شما فوران میکنه، لذت خوردن. کم کم میگذره، به آخر بشقاب نزدیک میشید، احساس سیری میکنید. به اینجا که میرسید عذاب وجدان شروع میکنه به خودشو نشون دادن. عذاب وجدان این که چرا خوردم؟ چرا جلوی خودم رو نگرفتم؟ وای این همه تلاش کردم ولی یک امشب و دیگه همه زحمتان به باد رفت. و احساس خوشحالی در شما فروکش میکنه. و جالبه که بعد از تمام شدن اون بشقاب دوپامین به پایین ترین سطح خودش تنزل پیدا میکنه. شب میشه و شما برمیگردید منزل و همچنان ناراحت از اینکه رژیمم رو شکستم. فردا صبح که از خواب بیدار میشید باز هم با ناراحتی بیدار میشید، چون اولین چیزی که به یادتون میاد اینه که با همه زحمتایی که برای رژیمتون گرفتید اما دیشب اون رو شکستید. و انگیزتون برای ادامه رژیم، برای ورزش کردن، برای رفتن به باشگاه کاهش پیدا میکنه، چون میگید باز هم که دوباره یه موقعیتی پیش بیاد من نمیتونم جلوی خودم رو بگیرم دیگه، من رژیمم رو رعایت نمیکنم، پس چه فایده‌ای داره این همه زحمت؟ حالا فکر کنید که انتخاب شما بشقاب دوم یعنی بشقاب سالاده. هورمون دوپامینی که ترشح نمیشه، چون قطعا خوردن سالاد که به اندازه خوردن ماکارونی لذت بخش نیست، پس احساس لذتی ایجاد نمیشه. غذا تمام میشه و به آخر شب که میرسید خوشحالی همچنان در شما در سطح بالایی قرار داره که من موفق شدم رژیمم رو حتی با وجود رفتن به مهمانی حفظ کنم. میخوابید و فردا صبح که بلند میشید انگیزتون برای ادامه ورزش، برای تلاش، برای رفتن به باشگاه و رسیدن به وزن ایدئالتون دوچندان شده. یعنی میگید من با اینکه در شرایط قرار گرفتم رژیمم رو ادامه دادم، پس قطعا زودتر به موفقیت میرسم. و انگیزه در شما به شدت افزایش پیدا کرده. و حالا این قضیه در همه ابعاد زندگی ما خودش رو نشون میده. یعنی کسی که غرق بشه در لذت و همیشه به دنبال ترشح هورمون دوپامین باشه، به دنبال لذت‌های آنی باشه، به تدریج سطح خوشحالی و رضایتمندیش از زندگی میاد پایین. و چیزهای زیادی در دنیای اطراف ما وجود دارن که بدون اینکه ما متوجهشون باشیم به صورت خیلی هدفمند و هماهنگ با همدیگه اومدن مفهوم لذت و خوشحالی رو قاطی کردن تا به اهداف خودشون برسن، تا به فروش و بیزینس خودشون برسن، تا مصرفگرایی رو رواج بدن، جیب خودشون رو پر کنن. ما فکر کنیم که خوشحالی رو میتونیم بخریم. ما فکر کنیم که خوشحالی رو میتونیم لحظه‌ای داشته باشیم. مثل مراکز خرید، رستوران‌ها، مکان‌های تفریحی، دنیای مجازی که غرق در لذت‌های آنی و زودگذره. و همه اینها با همدیگه در کنار هم کمک میکنن تا احساس خوشحالی در شما بیاد پایین. مغز شما عادت کنه به ترشح آنی لذت، به ترشح آنی دوپامین. و من امیدوارم که بعد از دیدن این ویدیو و آشنا شدن با مفهوم واقعی دوپامین و سروتونین بتونید زندگیتون رو به سمت تولید سروتونین پیش ببرید. اجازه ندید که لذت‌های زودگذر انگیزه شما رو برای انجام کارهای عادی زندگی پایین بیاره، برای خوندن یک کتاب، برای ورزش کردن، برای رفتن سر کار. و فقط با عبور کردن از این مراحل و گاهی حتی گذروندن تصمیمات سخت هستش که سطح سروتونین در بدن ما همچنان بالا میمونه و خوشحالی پایدار در درون ما به وجود میاد.